و مهتاب در دل شور بود، آینه پاکی بی خبر از غرور بود. شبی خواب دید اوج آینده را، ستاره و خورشید و ماه پرصفا در آینه رویا نشسته رو به پا. پدر گفت پنهان کن این راز خدا. برادر حسد برد تا عمق جان، دل تیره آنان شده ناگهان. کشیدند او را به صحرا جوان، که دورش کنند از نگاه جهان. به چاهی سپردند آن ماه پاک، نه ناله شنیده شد نه بغض و هلاک. درون دلش تنها امیدی چو خاک، که روزی خدا میدهد او رمک. رسید کاروانی به آن دشت دور، صدای طناب آمد و نوری چو نور. کشیدند او را به خورشید پرشور، ز چاه رها